دلیل هجوم مردم به میدان هوایی کابل معلوم شد. در این ویدیو در مورد اینکه چرا مردم افغانستان شام روز گذشته به میدان هوایی کابل هجوم بردند میپردازیم. پس تا آخر ویدیو ما را همراه بوده ویدیو را لایک و کانال یوتیوب ما را سابسکرایب کنید. عزیزان، قسمی که میدانید زلزله خطرناک به شدت 7.6 ریشتر ترکیه و سوریه را تکان داد و هزاران تن کشته و زخمی شده‌اند و 49 کشور دنیا به ترکیه و سوریه کمک کردند و تیم نجاتشان را برای همکاری در خارج کردن زیر آوار ماندگان فرستادند. و امارت اسلامی نیز خاموش ننشست و در یک اعلامیه گفت که 10 میلیون افغانی به ترکیه و 5 میلیون افغانی به سوریه کمک میکند و همچنان تیم نجات افغانستان آماده همکاری در بیرون ساختن گیرماندگان زیر آوار هستند. این خبر در حال دست به دست شدن بود که شام روز گذشته اجساد 100 مهاجر افغان که در این حادثه جان خود را در این کشور از دست داده بودند به میدان هوایی کابل منتقل شده و اقارب این اشخاص برای گرفتن اجساد خویشاوندان خود به میدان هوایی کابل رفته بودند. اما مردم اشتباه درک کرده و فکر کردن روند تخلیه آغاز شده و همانند 1.5 سال قبل افغانها را از افغانستان خارج میکنند و اشخاصی که 1.5 سال قبل موفق به خارج شدن از افغانستان نشده بودند حالا بدون اینکه بفهمند این خبر دقیق است یا نه به میدان هوایی کابل هجوم آوردند و قصد جبران 1.5 سال قبل را داشتند. اما اینکه چه چیز باعث شده مردم افغانستان وطن و زادگاه خود را ترک کند و از کشور خارج شوند و به کشوری بروند که در حال حاضر در بدترین وضعیت قرار دارد چیست؟ چرا همه مردم افغانستان می‌خواهد از کشورشان خارج شوند؟ دلیلش را از این دو هموطن ما بشنوید. نباشید. بله پسر کشور این دو بریم در اینجا نباشید. یکی از زندگی بیزار شدیم. اینجا کاروبار نیست؟ نه هیچ چیز نیست، همینجا فقط زدن است. بیننده های عزیز، شما چقدر با گفته های این دو هموطن ما موافق هستین؟ نظر خود را در بخش کامنت ها برای ما بنویسید و ما با پایان ویدیو رسیدیم. سپاس از اینکه ما تا آخر ویدیو همراهی کردید. برای آگاهی از ویدیوهای آینده ما حتما کانال ما را سابسکرایب کنید. تا ویدیوی دیگر، بدرود.